اگر میخواید که طرز تهیه یه حلیم خونگی فوق‌العاده خوشمزه و کشدار رو بدونید تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. چند تا نکته مهم داره که با شما به اشتراک گذاشتم. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدید. این حلیم فوق‌العاده خوشمزه رو میتونید برای ایام تعطیلات در وعده صبحانه و حتی ماه رمضان و وعده افطار ازش استفاده کنید. بریم که با هم درستش کنیم. 1.5 لیوان بلغور گندم پاک شده رو داخل ظرف میریزیم و بلغور رو میشوریم و بعد به ازای 1.5 لیوان بلغور گندم 8 تا 9 لیوان آب بهش اضافه میکنیم. بلغور گندم رو میذاریم روی حرارت و حدود نصف قاشق چایخوری نمک بهش اضافه میکنیم و میذاریم تا کاملا پخته بشه. توی این فاصله یک عدد سینه مرغ رو داخل ظرف میذاریم. یک دونه پیاز نسبتاً متوسط رو قاچ میکنیم و میندازیم داخل ظرف به همراه چوب دارچین و یک قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و کمی هم زردچوبه و میذاریم روی حرارت تا کاملا پخته بشه. من از 250 گرم سینه مرغ استفاده کردم. گندم رو وقتی میذارید روی حرارت تا پخته بشه، توی همون مرحله اول به هیچ عنوان گندمتون رو هم نزنید. حدود 2 ساعت اجازه بدید با حرارت ملایم پخته بشه. درب ظرف رو کامل نبندید که سرریز میشه و اطراف گازتون رو کثیف میکنه. حتما میزان موادتون از قابلمه‌تون کمتر باشه که خیلی زود سر نره. و اینکه همونطور که گفتم از ابتدا لازم نیست که هم بزنید، چون اگر از همون ابتدا گندمتون رو هم بزنید باید دائم پای گاز بایستید و موادتون رو هم بزنید که ته نگیره. 2-3 ساعت بدون هم زدن بذارید تا کاملا پخته بشه. سینه مرغ که پخت اون رو باید خوب ریشش کنید. دوستان، برای پخت حلیم باید کاملا بهش زمان و فرصت بدید تا روی حرارت ملایم خیلی خوب پخته بشه تا اون مزه واقعی حلیم رو بچشید. اینکه اگر خواستید میتونید از شب قبل هم بلغور گندمتون رو با آب خیس کنید و بعد صبح روز بعد موادتون رو آماده کنید برای پخت حلیم. من مرغ رو که ریش کردم داخل قابلمه میریزم. آب مرغ رو هم اول صاف میکنم و بعد میریزم داخل قابلمه و این مواد رو داخل غذاساز یا مخلوط کن و یا با بلندر یا گوشتکوب میتونید خوب میکسشون کنید. بعد از اینکه مواد رو میکس کردید مجدد میذارید روی حرارت 1-2 ساعت دوباره بمونه، کامل هم بزنید که ته نگیره و دارچین به میزان 1 قاشق مرباخوری و همینطور نمکش رو هم باید خیلی خیلی کم در نظر بگیرید، بچشید و این چاشنی ها رو بهش اضافه کنید بعد از اینکه کامل پخت و بعد هم آماده سرو هست. این کشدار بودن حلیم و رنگ سفیدش بستگی به پخت خیلی خوبه گندم داره و میکسی که میکنید. اگر که گندمتون خوب پخته باشه و بعد هم خوب میکسش کرده باشید اون لعاب گندم در میاد و رنگش کاملا سفید میشه. اگر که دوست داشتید میتونید این حلیم رو با نمک و فلفل میل کنید و یا بعضی از دوستان علاقه دارن که با شکر سروش کنن. به خاطر همین باید نمکش رو خیلی خیلی کم در نظر بگیرید تا بعد با ذائقه عزیزانی که میخوان سرو کنن همخونی داشته باشه. در آخر هم با کمی پودر دارچین، کنجد و یه مقدار کره آب شده حلیم رو تزیین کردم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.